بدون هیچ تعارفی الان میخوام در مورد یکی از مهمترین مسائل عکاسی صحبت بکنم، چیزی که بدون تعارف فاصله بین یک عکاس حرفه‌ای و یک عکاسی که نیاز به تلاش بیشتری داره رو شامل میشه و اون نحوه عکس گرفتن توی شب هست. زمانی که محیط ما کم نور هست، ما چطوری باید عکاسی بکنیم که خروجی کار ما حرفه‌ای باشه؟ چرا؟ چون که فاصله یک عکس آماتور و یک عکس حرفه‌ای توی شب خودش رو بیشتر نشون میده. اگر ما یه خطای خیلی کوچیک بکنیم توی زمانی که نور کمی داریم، عکس ما خیلی ملموستر و محسوستر خراب شدنش به رخ مخاطب کشیده میشه. پس الان این سری نکته میخوام با هم بگیم. شما میتونید حواستون به اینا باشه تا عکسای خیلی حرفه‌ای تری رو بگیرید. قبل از هر چیز اگر مایل هستید که چیزایی که میگم رو به صورت متن بخونید و مطالعه بکنید، توی وبسایتم یک پستی دارم که در مورد همین موضوع صحبت کردم، rezasadeghi.net آدرس وبسایت من هست. میتونید در مورد تنظیمات عکاسی در نور کم توی وبسایتم سرچ بکنید، این مقاله رو برای شما میاره. خیلی مایلم یک نقل قولی رو بکنم از تونی نورستروپ، یوتیوبر و عکاس معروف. تونی نورستروپ میگه که من عادت ندارم تصمیمات مهم عکاسی رو به دوربینم محول بکنم. خیلی حرف هست توی این جمله، چون دوربین ها اینطوری تنظیم شدن که عکسی رو بگیرن که از نظر نوردهی خوب باشه. تعریف خوب بودن از نظر نوردهی بین ما انسان ها و دوربین ها متفاوته. برای همین خود من شخصا عادت ندارم که به دوربین اختیار عمل خاصی بدم. همین الان که دارم از خودم فیلم برداری میکنم، تنها چیزی که به عهده دوربین هست فوکوس اتوماتیک هست. بقیه تنظیمات رو، وایت بالانس رو، مثلث نوردهی رو، زلهای مثلث نوردهی رو، همه چی رو خودم تنظیم کردم و کلاً به عنوان یک هنرمند حرفه‌ای، یک عکاس حرفه‌ای خیلی توصیه نمی‌کنم که روی مدهای اتوماتیک بخواید کار بکنید. و اما تنظیمات دوربین برای عکاسی در نور کم شماره 1 تنظیمات دیافراگم. این یک واجب هست برای ما که وقتی که توی محیط تاریک عکاسی میکنیم، و ویژگی محیط تاریک چیه؟ اینه که نور غنیمته، ما کمبود نور داریم، مثلا ویژگی محیط تاریک همینه دیگه. باید تا جایی که میتونیم نور ورودی به دوربینمون رو بیشتر بکنیم و اون با استفاده از دریچه دیافراگم هست. پس اگر توی محیط کم نور داریم عکاسی میکنیم، باید دیافراگممون رو تا انتها باز بکنیم. با حرف F نشون میدن دیافراگم رو و خیلی جالبه رابطش با رابطه اون عددی که پشت F قرار میگیره و اندازه دیافراگم معکوسه. یعنی من هر چقدر عدد F کوچکتری رو انتخاب بکنم، در واقع دارم دریچه دیافراگمم رو بزرگتر انتخاب میکنم. عجیبه، ولی من توی دوره عکاسی مقدماتیم صحبت کردم که اون رابطه و فرمول چجوری به دست میاد. بگذاریم. پس اپرچر یا دیافراگممون رو تا جایی که میتونیم باز میکنیم. مورد بعدی سرعت شاتر برای عکاسی توی شب هست. خب با باز کردن دیافراگم تا یه جایی از کمبود نورمون رو جبران میکنیم. بقیه‌اش رو باید با سرعت شاتر جبران بکنیم و تا جایی که میتونیم باید از سرعت شاتر آهسته استفاده بکنیم. البته اینجا یه چالشی به وجود میاد، اینه که اگر ما سرعت شاترمون رو از یه حدی هم آهسته تر بکنیم، اون چالش ظاهر میشه. چیه؟ لرزش عکس، موشن بلر. این عکسمون رو دیگه کامل خراب میکنه. ببینید ما اگر عکسمون تاریک باشه، یعنی مثلا حالا سرعت شاتر رو خیلی پایین نیاریم، تاریک بودن عکس رو توی پست پروسسینگ میتونیم جبران بکنیم. اما اگه عکس ما بلرزه، نه دیگه قابل جبران نیست. پس استفاده از سرعت شاتر و پایین آوردن سرعت شاتر رو باید با دقت انجام بدیم. اگر ابزارش رو داریم، اگر مهارتش رو داریم، اگر شرایطی برامون مهیا هست که بتونیم سرعت شاتر رو بیاریم پایین، میاریم پایین. اما اگر پایین آوردن سرعت شاتر به منزله لرزش عکس باشه، باید دست نگه داریم و مراقبت بکنیم. حالا چند تا نکته هست، چند تا
پیشنهاد هست برای زمانی که سرعت شاترمون رو می‌خوایم بیاریم پایین که بتونیم جلوی لرزش عکس رو بگیریم. پیشنهاد اول استفاده از ترایپاد هست، سه پایه. میتونیم دوربینمون رو روی سه پایه بذاریم یا لااقل حتی اگه سه پایه نداریم روی مونوپاد بذاریم که حداقل توی یک محور بتونه لرزش دوربین رو کم بکنه. اگر لنز ما مورد دوم، اگر لنز ما لرزشگیر داره ازش استفاده بکنیم. لنزها لرزشگیرهای خیلی خوبی دارن و مثلا روشون نوشته تا 4 استاپ میتونن لرزشگیری انجام بدن. یعنی شما اندازه سرعت شاتر رو به اندازه 4 استاپ میتونید کند بکنید بدون اینکه عکستون دچار لرزش بشه. مورد بعدی، اگر دوربین قابلیت آی-20 داره حتما ازش استفاده بکن. آی-20 همون لرزشگیر داخل بدن است. روی سنسور بعضی از دوربین‌های میرورلس از لرزشگیر استفاده شده و دیگه عملا نیازی به لرزشگیر خود لنز نیست. خود بدنه دوربین لرزشگیر داره، حتما استفاده بکنین. مورد بعدی، اگر مجبور هستیم دوربین رو روی دست بگیریم تا جای ممکن باید دوربین رو به بدنمون نزدیکتر بکنیم که لرزش ها رو به حد اقل خودش برسیم. مورد بعدی که میخوام بگم یه جورایی حالت آموزش نظامی داره. شما اگه توی دوره‌های تک‌تیر اندازی شرکت بکنید به شما اینطوری میگن که موقع شلیک، زمانی که خواستید ماشه رو بکشید، نفستون رو باید بیرون بدید. این دقیقاً کاریه که ما موقع عکاسی هم باید انجام بدیم. وقتی که خواستیم توی محیطی که لرزش دوربین برامون چالش ایجاد میکنه عکاسی بکنیم، دوربین رو نگه میداریم، نفسمون رو بیرون میدیم، با شش خالی بدون تنفس دکمه شاتر رو میزنیم. حالا توی آموزش‌های نظامی میگن که اگر اون شلیک خیلی حساسه، میگن که با توی فاصله بین 2 تا ضربان قلب ما باید شلیک بکنیم، ولی خب تو عکاسی دیگه در این حد نمیخواد مته به خشخاش بذاریم. و در نهایت آخرین نکته‌ای که برای سرعت شاتر میخوام بگم اینه، اگر سرعت شاتر ما خیلی کند هست، حتی موقع زدن دکمه شاتر بهتره دوربین رو لمس نکنیم، چون دکمه شاتر روی خود دوربینه دیگه. اون لمسی که ما میکنیم یه لرزش خفیفی رو به دوربین وارد میکنه. خب چیکار بکنیم؟ میتونیم از اپ هایی که برای خود دوربین ها وجود داره استفاده کنیم، با بلوتوث با وای فای متصل میشن. میتونیم از رادیو تریگر استفاده بکنیم. خیلی از موبایل ها مثل موبایل من مادون قرمز داره رو خودش، میتونیم به عنوان ریموت مادون قرمز دکمه رو از راه دور بزنیم، یا اگه هیچ کدوم از اینا رو نداشت میتونیم دوربین رو بذاریم روی تایمر، یعنی بهش بگیم که وقتی دکمه شاتر رو زدیم به طور مثال 5 ثانیه بعد 10 ثانیه بعد تو عکس رو بگیر. دکمه رو میزنیم، میریم عقب و دوربین عکسش رو بعد از چند ثانیه میگیره. مورد سوم، تنظیمات آیزو برای عکاسی شب. آیزو رو نمیدونم برای شما چی تعریف کردن، ولی یه نکته خیلی جالبی در مورد آیزو وجود داره. اگر ما آیزوی دوربینمون رو، اصلا قبلش اینو بگم، ایزو میگن، آیزو میگن، ISO میگن، هیچ فرقی نداره. هر کدوم رو بگید کاملا اوکیه. نیتیو اسپیکرهای انگلیسی زبان هم به تمام این عبارتها آیزو رو خطاب میکنن، پس این هیچ مشکلی وجود نداره بابتش. داشتم اینو میگفتم، ما وقتی که آیزو رو توی دوربینمون زیاد میکنیم این رو میبینیم که عکس ما، تصویر ما روشن‌تر میشه. اما یه نکته، اون نکته‌ای که شاید خیلی‌ها به شما نگن، اون روشن‌تر شدن عکس واقعی نیست، یک پردازش نرم افزاریه. نوری وارد عکس نمیشه، نور عکس بیشتر نمیشه، اکسپوژر عکس به معنی واقعی بیشتر نمیشه. اون فقط یک پردازش نرم افزاری روی سیگنال تصویر هست. همین. پس ما تا جایی که برامون امکان داشته باشه با آیزوهای پایین عکس میگیریم. چرا؟ چون آیزوهای بالا باعث میشه که عکس ما دچار نویز بشه. اون نویز رو بعداً باید توی نرم افزار مثل لایت روم بعد اون رو دینویز بکنیم. بالاخره یک کار اضافی هست که باید روی عکس انجام میشه. پس تا جایی که میتونیم و اجازه داریم با توجه به شرایط محیطی با آیزو کم عکس میگیریم. اگر مجبور شدیم هیچ اشکالی نداره، یعنی اگه دیافراگم رو باز کردیم تا ته نور کم بود، اگه سرعت شاتر رو تا جایی که تونستیم کم کردیم باز هم نور کم بود، چاره‌ای نداریم، از آیزو
بالا استفاده میکنیم، ولی اگر با 2 تا ضلع دیگه مثلث نوردهی کار ما راه افتاد، خدا رو شکر دیگه با آیزو دست نمیزنیم. و نکته بعدی، یعنی در مورد همین ماجرای آیزو هست، اینه که دوربین های مختلف با هم متفاوتن. توی اون آستانه‌ای که ما میتونیم آیزو رو ببریم بالا و نویزهای تصویر آزاردهنده نباشه برای ما. هر دوربینی متفاوته. مثلا ممکنه من روی یک دوربینی آیزو رو تا 3200 بالا ببرم و تصویر من نابود بشه انقدر نویز داره. ممکنه روی یک دوربین دیگه تا حدود 500,000 هم بالا ببرم و تصویر من از نظر میزان نویز کاملا قابل تحمل باشه. اون مقداری که توی دوربین شما اجازه بهتون میده آیزو رو ببرید بالاتر بدون ایجاد چالش جدی برای کیفیت تصویر، اون مقدار رو قبل از عکاسی باید پیدا بکنید. چجوری؟ خیلی راحته. کپ دوربین رو میذارید، کپ لنز رو میذارید، اون در پوشش رو روی آیزوهای مختلف عکاسی میکنید. خب عکس کاملا سیاهه دیگه، ما هم همینو میخوایم. آیزوی 100 200 1000 3000 نمیدونم 10000 12000 همینجوری میریم بالاتر و بعدا اینا رو میبرید روی کامپیوتر نگاه میکنید و خودتون تعیین میکنید که روی چه آیزوی دیگه عملاً من نویزهای محسوسی رو دارم میبینم. اون میشه حد آستانه‌ای که دیگه بهتر آیزو رو از اون بالاتر نبرید و اگرم بالا بردید تحت حالا بالاخره شرایطی پیش میاد اشکالی نداره، بعدا میتونیم دینویز بکنیم. ابزارهای خیلی خوبی هم اومده، خیلی هاشون مبتنی بر هوش مصنوعی ان و عکس خیلی تمیزی رو به ما تحویل میدن. خب یه سری تنظیمات جانبی دیگه هم هست. ما الان در مورد اضلاع مثلث نوردهی و کاری که باید روشون انجام بدیم صحبت کردیم. اصل کاری ها ایناست. یه سری فرع کاری هم وجود داره. مثلا اولیش عکاسی با فرمت راه. توصیه میکنم وقتی دارید با دوربین عکاسی عکس میگیرید با فرمت را عکاسی بکنید، با فرمت خام. چرا؟ چون این قابلیت رو به شما میده که بعداً تو پست پروسسینگ روی عکس خیلی کار بکنید. اگه نویز داشت، اگر دومیشو تو مورد بعد میگم، بریم مورد بعد، وایت بالانس، تراز سفیدی، اگر وایت بالانسش خیلی به قرمزی میزد، خیلی به آبی بودن میزد، سرد باشه، گرم باشه، اونجا ما توی عکس را میتونیم درستش بکنیم. چون وقتی ما داریم به صورت را عکاسی میکنیم، دیتاهای وایت بالانس روی فایل تصویر نوشته نمیشه، توی یک فایل جدا هست که ما بعدا میتونیم اعمال بکنیم، در صورتی که توی فرمت‌های فشرده مثل JPEG عین اون دیتاها روی خود تصویر ثبت و ضبط میشه و دیگه عملاً سخت‌تر میتونیم تغییرش بدیم و طبیعی نمیشه به اون صورتی که عکس را رو اگر تغییر بدیم طبیعی میشه. پس حتما با فرمت را عکاسی بکنیم، مخصوصاً برای وایت بالانس، به این جهت، مخصوصاً برای نویز و مخصوصاً برای وایت بالانس، به این جهت که توی محیط شب خیلی باید روی وایت بالانس ما دقت بکنیم، یه مقداری زیادی سرد باشه، یه مقداری زیادی گرم باشه، چون بالاخره محیط تاریکه و غیر طبیعی بودن عکس خیلی خودش رو تو ذوق میزنه. پس خیلی خوبه که بتونیم بعداً به راحتی درستش بکنیم. مورد سوم از قسمت تنظیمات جانبی اینه که با تاریکی باید کنار بیایم. به هر حال ما داریم توی محیط تاریک عکاسی میکنیم، حتی ذهن ما هم این رو میدونه که بالاخره محیط تاریکه، قرار نیست تمام جزئیات رو ببینیم. این خیلی مهمه ها. خیلی ها فکر میکنن که چون توی محیط تاریک عکاسی میکنن پس باید کاری بکنن که تمام جزئیات صحنه توی تصویر باشه. اگر شما دارید این فیلم رو توی شب میبینید، پیشنهاد میکنم همین الان سرتون از پنجره ببرید بیرون، ببینید آیا تمام جزئیات خیابون رو میتونید ببینید؟ قطعا نه. خیلی جاها تاریکه، خیلی جاها قابل تشخیص نیست حتی برای چشم ما انسان ها. پس چرا اصرار داریم که توی تصویرمون قابل تشخیص باشه؟ و همین اصرار ممکنه عکس ما رو غیر طبیعی بکنه، ممکن که نه، قطعاً عکس ما رو غیر طبیعی میکنه. پس پیشنهاد بسیار مهم، با محیط تاریک کنار بیایم. قرار نیست همه چیز جزئیات داشته باشه. بعضی جاهای تصویر ممکنه تاریک باشه، سیاه مطلق باشه.
باشه، اشکالی نداره. ما به عنوان عکاس این وظیفه رو داریم، اون قسمتی از تصویر رو که مخاطب باید بهش توجه بکنه و اون قسمتی که مهمه رو باید بهش نشون بدیم. همه جای تصویر لزوما نباید جزئیات داشته باشه. و مورد چهارم، لزوما یک فریم اکس کار ما رو راه نمیندازه. ما یک روشی داریم اینطوریه که از یک صحنه چند تا عکس میگیریم، 3 تا 4 تا 10 تا 50 تا عکس میگیریم. یعنی دوربین البته باید رو سه‌پایه باشه، ثابت باشه، هیچ تغییری نباید وجود داشته باشه. اینا رو بعداً توی فتوشاپ با هم ترکیب میکنیم. یه روشی وجود داره، حالا توی فیلم دیگه، البته تو اینستاگرام گفتم اینو، من خیلی وقت پیش من اینو تو اینستاگرام گفتم، میتونید توی پیج من سر بزنید، وجود داره. این عکس‌ها رو با هم ترکیب میکنیم. ماحصل کار یک عکس بدون نویز خواهد بود. یعنی مثلا من 20 تا عکسی که نویز داره رو اگر با هم ترکیب بکنم از یک صحنه، یک عکس بدون نویز کاملا شارپ و تمیز و شفاف خواهم داشت. این رو هم پس تو ذهنتون باشه، اگر مثلا عکاسی لندسکیپ توی شب انجام میدید، میخواین از اسکایلاین شهر مثلا رفتید نقطه بلند شهرتون، میخواین از اسکایلاین شهر توی شب عکس بگیرید، این ترفند خیلی خوبیه. 20 تا عکس میگیرین پشت هم بدون اینکه دوربین بلرزه و بعدا اینا رو توی فتوشاپ با هم ترکیب میکنید و عکس بدون نویزی رو خواهید داشت. این موضوع تموم شد. یعنی تنظیمات عکاسی برای دوربین های حرفه‌ای توی شب تموم شد. بریم یکم در مورد دوربین های موبایل صحبت بکنیم، چون یه مقداری داستانشون متفاوته. چجوری ما توی شب با دوربین موبایل خودمون عکسای بهتری بگیریم؟ نکته اول اینه که خیلی از دوربین ها یک نایت مود یا مود شب رو دارن، حتما ازش استفاده بکنیم، چون دوربین موبایل رو اپتیمایز میکنه برای گرفتن عکس توی شب. من با هر دوربینی که امتحان کردم فوق‌العاده بوده نتایج. عکس ها بسیار روشن، با حداقل نویز، با دیتیل بالا. اگر هم بعداً احساس کردیم عکس بیش از حد روشن شده، خیلی راحت میتونیم اکسپوژرش رو کم بکنیم. پس اگر دوربین شما نایت مود یا مود شب داره، حتما ازش استفاده بکنید. تصاویر واقعاً خارق‌العاده میشه، یعنی انقدر خوب میشه که آدم فکر میکنه با دوربین حرفه‌ای چجوری میتونه همچین چیزی رو بگیره. و مورد دوم که یکم عجیبه، موقعی که با موبایل عکاسی میکنیم با فرمت را نباید عکس بگیریم توی شب. خیلی از موبایل‌ها الان قابلیت عکاسی با فرمت را رو دارن، عموما با فرمت DNG. با این که من توصیه کردم که با حالت را روی دوربین‌های حرفه‌ای عکس بگیریم برای شب، اما موقع شب نباید با مود را توی دوربین موبایل عکس بگیریم. چرا؟ چون که طبق تجربه‌ای که خودم دارم، عکس انقدر نویز داره که حتی اگر من دینویزش هم بکنم، وقتی اون رو مقایسه میکنم با عکسی که با مود شب یا نایت مود گرفتم، اونی که توی نایت مود گرفتم به مراتب بهتره. عجیبه ها، ولی اینطوریه. پس با فرمت را عکاسی نکنیم خیلی بهتره. و مورد بعدی که مورد آخر صحبتمونم میشه، اینه که زوم نکنید با موبایلتون. اگر زوم اپتیکال نداره، الان من اواخر 2022 دارم این فیلمو ضبط میکنم، خیلی از موبایل‌ها چند تا لنز پشتشون دارن، خب اونا اپتیکاله، اوکیه. خیلی از موبایل‌ها، البته خیلی نه، بعضی از مدل‌های موبایل‌های سونی زوم میکنن، زوم اپتیکال، مثل دوربین واقعی زوم اپتیکال میکنن. اونا نه، اونا منظورم نیست. زوم دیجیتالی منظورمه. اگر شما روی عکس زوم میکنید اینجوری با انگشتتون و دیجیتالی زوم میشه، توصیه میکنم تحت هیچ شرایطی این کار رو انجام ندید، به خاطر اینکه تنها چیزی که از دست میدید کیفیت و جزئیات تصویرتون خواهد بود. اصلا من کلا روی زوم دیجیتالی خیلی نظر مثبتی ندارم و مخصوصا توی عکاسی شب، مخصوصا با موبایل. خب این کلی چیزایی بود که میخواستم به شما بگم. اگر سوالی یا نظری دارید، هر جا که این ویدیو رو دیدید برای من کامنت بذارید، اگر دیدم حتما جواب میدم. موفق باشید.